دکتر صاحب قیس نیکزاد متخصص داخلی عمومی هستند با ما و در رابطه به موضوعات مختلف را که ما انتخاب میکنیم صحبت‌های را با دکتر صاحب می داشته باشیم. امروز ما میخواهیم در رابطه به نفخ و باد شکم صحبت‌های داشته باشیم. ما مطمئن هستم که این موضوع شاید خیلی مهم باشه، بخصوص دوستایی که ما را بیننده هستند و علاقمند برنامه گلبانگ هستند. شما لطفاً تا اخیر این بخش را ببینین که دکتر صاحب چی گفتنی های دارن. قبل از همه دکتر صاحب سلام، صبح شما بخیر باشه. خیلی ممنون یارمل صاحب عزیز. سلام خدمت خودت، خدمت همکارای عزیز تکنیکی که زحمت میکشن و خدمت تمام هموطنان عزیزی که در سرتاسر افغانستان و خارج افغانستان بیننده برنامه زیبایتان با مجریگری شخصیت توانمند خودت هستند. امیدوار هستم که از بحث کوتاهی که ما در مورد موضوع انتخاب شده می داشته باشم به دانش صحی و طبی هموطنان ما افزوده بتونم. سپاس دکتر صاحب، صحبت های خوب را همیشه از شما داشتیم و از شما می داشته باشیم. در آغاز اگر یک مقدمه در مورد نفخ و باد شکم داشته باشین که موضوع بر ما روشن‌تر شود. یارمل صاحب عزیز، این یک شکایت خیلی معمول هست. در افغانستان چند مرض است که بسیار زیاد مردم به او توجه دارند و با مجرد که کدام مشکل پیششان ایجاد میشه سریعا به دکتر مراجعه میکنن. یکی امراض سیستم هاضمه است، چون کل مردم بیشترین فوکس، توجه و تمرکزشان بالای خوردن است. با مجرد که مثلا مریض یک مقدار بدهضمی پیدا میکنه، نفخ و باد شکم خود پیدا میکنه، اسهالات پیدا میکنه، قبضیت پیدا میکنه، میبینی که میره پیش دکتر. یا اینکه مشکلات جنسی وقتی که پیدا کنن، متوجه هستین؟ ببینید که مثلا مریض به طور مثال شکر داره، تکلیف قلب داره، فشار بلند داره، گپایی که امکان داره مغزش به طور مثال رگش بند کنه، دقیقش نیست. سکته قلبی برش ایجاد کنه، دقیقش نیست. با مجرد که یک مشکل جنجال جنسی پیدا میکنه سریعا میبینی که پیش دکتر میره. دو و سوم، موضوعاتی که بسیار زیاد با فیچر و نمای ما ارتباط داشته باشه. متوجه هستین؟ یعنی ما چاق باشم، ملاغر باشم، قدم بلند باشه و پخش باشه و زیبا باشم و بشاش باشم. این موضوعات هست که محراق توجه اکثر افراد را در جامعه ما تشکیل میده و به امراض کشنده، امراض مهلک، امراض خطرناک و امراض تهدید کننده حیات مردم زیاد توجه نداره. کاکای 60 ساله به طور مثال توأم با فشار بلند و شکر و بی‌نظمی چربی خون، سیگرت کش مراجعه میکنه، میگه معده مست. و بعد میگه مشکل از قلبت نباشه، میگه من میفهم از معده مسته. یعنی چون همتی حک شده در ذهنش که تمام جنجالایی که حتما از این قسمت به بالا یا پایان پیدا شده حتما تکلیف میده است، در حالی که موضوعات دیگه همچنان امکان داره که مشکل ایجاد کنن. چرا من با یک مقدمه مغلق بحث را خواستم آغاز کنم؟ به خاطر از اینکه شیوع واقعات و تعداد مراجعین مریضایی که از باعث گازات بیش از حد سیستم هاضمه که لحاظ طبابت رو برام گاستروینتستینال گاس میگن، یعنی گازهای معایی، گازهای بیش از حد که در سیستم هاضمه ما، در معده ما، در روده ما و سایر قسمت های ما جمع میشه، زیاد به دکتر مراجعه میکنه. بله. وقتی که گازات معایی از بعد طبابت مورد ارزیابی قرار بگیره، این 3 تاپیک یا عنوان را در خود شامل می باشه. یک، آرق زدن متکرر. یک فرد است فعل بلچینگ یا ایراکوتیشن یا آرق زدن یک امر معمولی هست. امکان داره ارادی باشه، امکان داره غیر ارادی باشه. کم ندرتاً و در روز یک دفعه 2 دفعه یک فردی حالت را تجربه میکنه، باکی نداره. ولی اگر این پیش یک فرد به یک امر مزمن تبدیل میشه، فعالیت‌های اجتماعیش محدود میسازه و در ضمن وطن مثال از لحاظ اجتماعی و عنعنوی و سنتی برش چالش ایجاد میکنه. مثلا در پیش روی چشته بغ آرق میزنه، یا لحاظ اجتماعی بسیار مشکل داره. اگر این طولانی مدت باشه، این باز دلالت به یک سلسله اختلالات میکنه. یعنی یکی از جمله مباحثی که در گازات معایی سیستم هاضمه شامل میشه عبارت از کرونیک ایراکوتیشن یا آرق زدن متکرر است. یک. دوم موضوعی که فراموش نشه عبارت از بلاتینگ است، یعنی تجمع گازات در شکم به قسمی که یک فرد میگه به مجرد که قناه نمیخوره شکم پیش میبره. یک خانم میگه فکر میکنم که این حمل میداشته باشم به این اندازه شکم پیش میبره، میگی شکم نیست دکتر صاحب. اینه که میبینی کلش باد است، گاز جمع شده و به مثال بعض اوقاتی به من ناراحتی ایجاد میکنه. یک دفعه ببینی که سالات برام پیدا میشه، یک دفعه قبضیت، به مجرد که به مثال نان نمیخوره شکم اینقدر دمش پیدا میکنه که این نفس من قیت میکنه. اینو به نام بلاتینگ میگن، تجمع بیش از حد گازاتی که
مترافق با ناراحتی، توسع بطن با درد باشه یا نباشه. موضوع سومی که از نظر دور نمانه عبارت از مبحث فلچوس است. به چه مفهوم؟ کسی است که از خارج شدن بیش از حد باد شکایت می داشته باشه. میگه به طور مثال این در جای من میمانی رفتن نمیتونم، امکان داره این خارج کردن باد عادی باشه یا باد خیلی بویناک و زننده باشه. متوجه هستین؟ بنابراین آرق زدن متکرر، تجمع گازات در شکم و خارج کردن باد بیش از حد 3 موضوعی است که تحت عنوان گازات بیش از حد سیستم هاضمه مورد ارزیابی قرار میگیره که امکان داره که در سایر عوامل مختلف و امراض مختلف در نزد یک فرد ایجاد شود. بله دکتر صاحب، بالا وقتی ما از موضوع خوبتر و روشن‌تر فهمیدیم، دقیقاً اینجا باید بفهمیم که عواملی که باعث نفخ و گازات یا باد شکم میشه چی است؟ خب مهم هی است که ما نظر به کاتگوری بندی که مستند بر معتبرترین مؤاخذه طبی کردیم مشخص بسازیم یارمل عزیز که ما آیا در مورد آرق زدن صحبت میکنیم؟ بله. آیا ما در مورد تجمع باد ها در شکم صحبت میکنیم؟ و آیا ما در مورد خارج کردن بیش از حد باد از سیستم هاضمه صحبت میکنیم؟ داریم در مورد چی صحبت میکنیم؟ به خاطر که عوامل هر کاتگوری فرق میکنه. خب اگر ما در مورد خروج بیش از حد آرق گازات از طریق دان شاکی هستیم، علتهای زیر چی تشکیل میده؟ در افغانستان کل مردم پرخوراک است، شو زیاد نان میخورن، کسایی است که چاق است و دیخو دانش واز میمانند، در پلی از او سیگرت کش زیاد است، سیگرت کش کسایی که سیگرت استفاده میکنن، کسایی هستن که زیاد نان به سرعت میخورن، غذای داغ میگیرن، اینا همه دست به دست هم میته و باعث میشه تا میزان ایروفاجیا را پیش ما بلند ببره. ایروفاجیا چی مانا؟ خرد کردن هوا، بله کردن هوا، یعنی کتی لقمه نان، کتی عمل که اجرا میکنن، کتی سیگرت کشیدن، کتی به طور مثال گرفتن نوشابه گازدار، زیاد هوا داخل سیستم هاضمه میشه. خب هوا داخل شد چی میشه؟ معده توسع کرد، مثل که پوکانه را پف کنی، معده توسع کرد. وقتی که توسع کرد دان معده واز میمونه دوستان. وقتی که دان معده واز ماند، گازاتی که در معده و میری است به شکل ارادی یا غیر ارادی به بیرون خارج میشه و این میره به نام آرق زدن میگن. درست؟ این اگر امر عادی باشه، کوتاه مدت باشه، مریض میگه که بیادر سیگرت بگی، سیگرت قطع کو، نان خوب صحیح بجو، تیز نان نخو، نوشابه گازدار نگی و در پلی از سر نان نخو. ایگر حل میشه. ولی اگه این مزمن باشه، متکرر باشه، مریض ببینه که در 1 دقیقه 20 دفعه آرق زده رایی هسته. خوردن نانش محدود میسازه، اشتراکش در یک جای محدود میسازه، طرف مقابل ازش خوشش نمیایه. این بیشتر در سر اختلالات عصبی و روانی به وجود میایه. کسایی که اضطراب دارن، وسواس دارن، افسردگی شدید می داشته باشن، اختلالات روحی و روانی می داشته باشن، اینا امکان داره که آرق زدن متکرر را تجربه کنن. بعضیا گفته میشه که فکرت پس کو، چرتت جمع نگاه کو، تشویش بیمارد نکو و اگر زیاد یا امر غیر ارادی و متکرر میشه، 1 دانه پنسل میگیری در وقتی که متکرر میشه هوا دندان رقم میمونی. دندان پنسل مانده میشه تا که همین پروسه دیسکنتینیو شوه، قطع شوه. یک موضوع. اگر ما در مورد تجمع بیش از حد باد در داخل شکم صحبت میکنیم، عوامل از این متفاوت تر هست. مثلا کسایی که التهاب روده داشته باشن، روده بزرگ و روده کوچک التهابی شده باشه، مرضای ما در طبابت داریم به نام کرون و السراتیو کولایتس، اینا امکان داره که مریض میبینه که از مواد غایطیش خون میایه، شکمش باد و دمش پیدا میکنه، درد شکم می داشته باشه و در پلیز امکان داره بعضی اوقات شاریدگی را در دان یا در دان مقعد خود تجربه کنه. یک کسایی که ایریتیبل باول سندروم یا سندروم روده تحریک پذیر دارن، اینا میتونه که اعصابشان نارام است، اونا میتونه گډوډي در حرکت رودایشان است. با مجرد که میگم من جور تیار هستم، من یارد گندم که بهتر خورد، مثال خوردم شیر خوردم، گوشت خوردم، لوبیا نخوت یا پا بیاره خوردم، فکر میکنم که شکم از باد میکفه. یک دفعه سالات برام پیدا میشه، یک دفعه قبضیت پیدا میشه و این سر و صدای شکم آنقدر زیاد است که مثلا من اگه این مشکل داشته باشم فکر میکنم که صدا رو تمیم یارمل میشناسه، سر من خنده میکنم و میخواد من دیگه مصاحبه ایتان نمیام، فعالیت های اجتماعی مرا چی کرد؟ محدود کرد. این به نام ایریتیبل باول سندروم یا سندروم روده تحریک پذیر میگن. زیاد مردمی جنجال داره و بعض اوقات در 4 دوبر ناف زیرای دل بسیار درد شدید می داشته باشه. این مریضا اکثر اوقات تشویش دارن، میگم من سرطان دارم، من روده‌ام سوراخ شده،
جور نمیشم. هر جایی که گشتم جور نمیشم و آخر جنگ از که دکتر در امریکا میخیزه، چرا یک مرض مزمن است، طولانی مدت است، زیاد قناعت مریض حاصل نمیشه. دو، کسایی که به اساس هر لحظه حرکت پیشاونده رودایشان چالش داشته باشه. شما وقتی که غذا را میگیرین دوستم، از میری گرفته تا به دان مقعد حرکات پیشاونده است. این تو تیله کده میره، حرکات پرستالتیزم و اشتداری وجود داره که نان از اینجا ببره پایان. بعضی کساست که نمی حرکات مشکل داره، درست غذا را تیله کرده نمیتونه، به می خاطر غذا میشه سطح طولانی مدت در روده کوچک باقی میمانه و بعد از یاد میکنه. بعضی غذاها امکان داره که این مشکل را در نزد یک فرد ایجاد کنه. مثلا بعض افراد هستند که شیر را تحمل نمیتونن، آرد گندم را تحمل نمیتونن، لوبیا، نخود، گوشت، این موضوعات به طور مثال تحمل نمیتونن. این در کل غذاهای فود بانک میگن. این میره به مجرد گرفت مریض جنجال پیدا میکنه. و در پلیازی امکان داره که بعض اوقات در سیر قبضیت‌های طولانی مدت و در سیر مشکلات جذب پیش مریض‌ها ایجاد شده. مثلا بعض کساس به شکل مادرزاد شیر تحمل نداره، میگه دیگه جور تیار هستم، همین شیر که با مجرد خوردم نفخ و باد در شکم زیاد میشه، شیر به من سالات پیدا میشه، شکم که شیر اینقدر پیش میبره. یا مثلا مثال بعضی کساس گلوتن انتروپاتی دارن که چیزایی که گلوتن داره، مثلا گندم، جواری، جو، این نمیره که با مجرد بخوری مشکلات برشون پیدا میشه. و بعضی اوقات دوست امکان داره که مریض کدام آفت ارگانیک یا عضوی نداشته باشه، فقط روانش نارام باشه. تو فکر میکنه میگم من مجرد که اینا نمیخورم سر معامله میآید، گیس میدیم در کلیم میزنه. دکترای پاکستانی نمیت جملات پوچ و باطل بر از این مریضا گفته گیس میده در کلیم میزنی، چی چطیات است، امکان نداره. ولی مریض به طور مثال چون از بسیار به عقیده خاص رفته در طرف پاکستان کجا البته حضرت عیسی علیه السلام چیشته، مریض پس دوباره نو میسازه دیگه. به اون خاطر به طور مثال اینمی هر قدر میگه یاد که باد میده در کجا در کلم میزنه، ولی میگه نه مرد پاکستان فلانی نت گفت، حالا خو گفت اشتباه کرده، غلط گفته. این مریضا اختلالات روحی دارن، مشکلات استراب دارن، حالت را به نام پست پرندال پنیک اتاک میگن، یعنی بعد از گرفتن غذا سر از یک حمله عصبی میآید، قلب پرش پیدا میکنه، دستا به طور مثال تکان پیدا میکنه، فکر میکنه که خفک شدن، پشتای گردن میگیره، سر گنگس میشه، بی‌حوصله میشه. و این حالت را میگه که به طور مثال گیس میدین در کلیم زد، در حالی که این حملات عصبی است که بعد از خوردن غذا پیش یک فرد ایجاد میشه. علت اساسی از این تلقین است. تو میگه اگه بگی که قلم در دست ما که باشه، بعد از اون ضربان قلب ما زیاد میشه، مغزت نمیره قبول داره، 5 دقیقه بعد با گرفتن قلم در قلب تو تکان ایجاد میشه. دوستم بسیار کسا را ما میبینیم که در بحث به طور مثال روانشناسی کار میکنه، افسردگی اینی است، این ما چی دکله خود بزنیم، راه حل بیرون رفت افسردگی را باید ما برای مردم توضیح بدیم که مثلا یک نفر که افسرده چطور بتونه خودش بدون دوا خود از این حالت بکشه. توجه، تمرکز سایکولوژی و روانشناسی را از لحاظ طبابت اینی تشکیل میده. امروز خبر دارید کاگنیتیو بیهیویر تراپی و اکسپوز ریسپانس پروینشن دو شیوه تداوی است که دوا ضرورت نداره. مریض میتونه که اینمی ماشینه که دمی کلهش هست ایره خودش به اراده خود اشترینگش در کنترل داشته باشه. تو کمیال بگویی من بسیار درخشش خوب امروز در برنامه دارم، بسیار خوب برچسب میزنم، امی جملات ما خیلی قوی پیش میرم، هیچ نوع تحت تاثیر قرار نمیگیرم و خیلی راحت هستم. یک ساعت مثل او پیش تیر میشه. ولی اگه پیش از برنامه تو بر خود فیدبک بدی، انگیزه بدی که ولات چطور شو خراب بشه، گپا خراب میشه. دقیقاً چیزی را مغز فایر میکنه که تو برش میگی. انگیزه مثبت طرف مثبت فایر میکنه، منفی تا منفی فایر میکنه. بنابراین مغز ما شما دوست عزیز یارمل صاحب که از مبحث زیاد خارج نشم، ماشین است که دیتا را ما خود ما برش میدیم. همه سپر در اونجا شیشته که مثلا کی را کلوز میزنه کی را دور میزنه خودش در اختیارش است و خودش کار کرده. ماشینی است که فرمان خود از او برش میده. مغز ما این شکل است. اگه به طور مثال پیام‌های خوب برش دادی، خوبه تو فایر میکنه. پیام‌های به طور مثال منفی که دادی، بسته دوان چنان به طور مثال سیایی و منفی تو را به شکل کاذب محافظه میکنه که اندازه نداره. بنابراین کسایی که مثلا اختلالات را می داشته باشن زیاتر منشی عصبی داره، روح و روانشان نارام، دلتنگ، پریشان هستن، میگه گیس به طور مثال میدین به فرق میزنه. این تلقینی است که لحاظ عصبی خودش برش داده. و در بابت موضوعات به طور مثال خارج شدن بیش از حد باد، عوامل مختلف امکان داره که باعث ایجاد از این پروسه شه. نرمال یک فرد در 24 ساعت باید 20 مرتبه باد خارج کنه. 750 سی سی گاز را باید از سیستم هاضمه خود خارج کنه. این موضوع تا به همکارای تکنیک بسیار جالب است و خنده دارن، ولی این حقیقت‌های بدن است که انکار نمیشه. دوسته متوجه هستین؟ اگر از این پروسه زیاد می باشه و به طور مثال خروج از این دفعاتش بیشتر می باشه، این دلالت به مرض میکنه و باید عاملش تثبیت و راهکارهای تداوی برای مریضات توصیه شود. دکتر صاحب چطور بتونیم این عامل تشخیص بکنیم؟ نظر به این است که مترافق با گازات بیش از حد سیستم هاضمه یک فرد دیگه چی شکایت داره.
آیا درد شکم داره نداره، دلجوشی داره نداره، آرقش ترش میکنه نمیکنه، تیزاب بالا میانه از استفراغ و از مواد غایطش خون میانه، کتی غذای ارتباط داره نداره، کتی خوردن شیر آیا زیاد میشه نمیشه، کتی خوردن آرد گندم مشکل زیاد میشه نمیشه، کتی چالش های روحی و روانیش ارتباط داره نداره. از الفاظ مریض گرفته که در تشخیص کمک میکنه بله. تا به طور مثال بعضی معاینات عادی و پیشرفته فرق داره. مثلا اگر ما به طور مثال یک مریض تاریخچه میگیریم میبینیم که به طور مثال پریشان است، چرتش نارام است، بسیار مزاج گرفته داره، به اصطلاح مردم عام که استفاده میکنه 24 ساعت غم درون میباشه، این مریض به طور مثال این الفاظش کمک کننده است، میفهمی که کل گپ منشی عصبی داره، منشی روحی و روانی داره، گپ میره به دیگر طرف، هیچ ضرورت به معاینات نداره. اگر یک فرد به طور مثال مشکلات جذب داره، به مجرد که میگم اینا نمیخورم من سوالات برام پیدا میشه، از یک تطبیق پایپ از بالا، تطبیق پایپ از پایان، تطبیق به طور مثال کپسول و گرفتن به طور مثال توته و پارچه از روده کوچک و بزرگ فرق میکنه. بله. حتی بعضی اوقات ضرورت است که ما برای مریض سی تی اسکن شکم توصیه کنیم و حتی بعضی اوقات در تشخیص یک تغییر راهکار کمک میکنه. مثلا کسایی هستن مرض دارن به نام لاکتوز دفیشنسی، کمبود انزایم لاکتاز در بدن. لاکتاز چی میکنه؟ با مجرد که خودت یک گلاسک شیر خوردی، انزایم به نام لاکتاز هست که نمی قند که در شیر است پارچه میکنه به قندای خورد. بعضی کسا مادرزاد نمی انزایم ندارن، با مجرد که به طور مثال شیر میخوره ایصال میشه، شکمش باد میکنه، روداش سر صدا پیدا میکنه، بسیار شکم دردی شدید تجربه میکنه. بعد تشخیص مرض از میفهمید اول آدم چی میکنه؟ 2 هفته شیر سرش قطع میکنه. اگه مشکل حل شد گراس مرض تشخیص است. برش میگه که تو عدم تحمل قند شیر داری، شیر به طور مثال و آن چیزی که در ترکیب خود قند شیر داره مثل ماست و چکه اینا رو نخور، کمی نخورد گپ حل است. و یک به طور مثال قطره بر مریض داده میشه که انزایم داشته باشه که باز به طور مثال در داخل شیر او پارچه کنه. بنابراین نظر به موضوعاتی که مریض به ما مطرح میکنه، تاریخچه، اجرای معاینات فیزیکی و به طور مثال موضوعات معاینات پیشرفته، میتونیم که عامل گازات بیش از حد معایی را در سیستم هاضمه یک فرد تشخیص کنیم. دکتر صاحب مهمترین سوالی که حالا باید پرسیده شود است که راه‌های تداوی چنین مشکل چگونه است؟ دو توقع بسیار نامناسب اکثر مردم افغانستان از پرسنل صحی که در رسانه کار میکنن میداشته باشه. ما خوشحال به این هستم و خدای نخواسته فخر فروشی نشه، بیشترین فالوور در بخش طبی ما داخل افغانستان و در افغانایی که در خارج از کشور است دارم. یعنی ویدیوهای طبی که مثلا در ایران و پاکستان این موضوعات است و قدر ویو نداره که از ما داره و شما شاهدش میتونید چنل های سوشال میدیا بیاره ببینید. ولی مردم از ما دو توقع بسیار نامناسب داره. یک، مثلا یک فرد است از دبی به ما زنگ میزنه یا فکر کنم از کانادا امریکا میگه من در شکم درد هستم، میره تو یک دوازه اونجا بگو او بدر من چی بفهم که مشکل چی است. بله. این تاریخچه کار داره، این معاینه فیزیکی کار داره، این معاینات کمک کننده تشخیصی کار داره تا کامل تثبیت شه که گپ چیست. صحیح؟ یک راهکار تشخیص و تداوی امراض به نام تلمدیسن میگن. مثلا خود در امریکا میگه دکتر صاحب به طور مثال من شکم درد هستم کدام دوا را بخورم، این تلمدیسن میگه که یک چند چیز از مریض پرسان میکنی، مثل که یگان دکتر صاحب اسکایپی ولا است نه خودشان به طور مثال رفته کانادا و امریکا مریضا رو باز از طریق اسکایپ میگیرن. این یک چیزی به طور مثال قناعت بخش فعلا در دنیا نیست. حالا من از این کمیال خودت فعلا لایو میبینم و کتی مستی شیشتی صحبت دارم نسبت به اینکه من تو از خط اسکایپ ببینم، این تفاوت داره. زمین تا آسمان دوستم تفاوت داره. اگر تو کدام مشکل پیدا کنی صبح پس معاینه خانه میگه که چی گپ است بیادر چی شد در اسکایپ بیادر خانم یک بلک لیست شدی رفتی پشت راید، هدف در چی هست؟ این یکی نتیجه نمیت، یک توقعی نیست. توقع دوم عبارت از این است که بعض افراد مثلا این تقاضا را دارن که به مجرد که میشیشتی بگی من نفخ باد شکم دارم دکتر نمیت تو چشمش هم ماشین سی تی اسکن شه هم ام شه هم اندوسکوپی شه دم یک ثانیه برات بگه که لتزی است. امکان نداره و ما تمام امراض را نمیتونیم تحت یک فرمول مورد تداوی قرار بدیم. کورتی ما که به طور مثال به جسدم کلان است در جان خودت بسیار کلان میاد و بلوز زیبای قشنگ خودت در جان من هم میآید. یعنی قانون فت فار آل در طبابت قابل تطبیق نیست. یک سایز فری سایزی که در جان تو هم میاد و همکار تکنیک ما به طور مثال رو پوشیده بتاره امکان نداره. یعنی منظور من چیست که اگه بحث را جمع کنم و شیروی زیاد نکنم کار خدای نخواسته بحث به طرف تفرگویی نره، هدف دیگه است. هر نفخ و بادی که در شکم ایجاد میشه پیش هر فرد با عوامل مختلف امکان داره که تحسس کنه. عامل باید تثبیت و برایت از احتمامات غیر دوایی، پرهیزی و به طور مثال حتی بعض اوقات راهکارهای مداخلوی نیاز داره تا یه امر
اصلاح شود. بله، سپاس دکتر صاحب، بسیار زیاد تشکر از اینکه آمدین به برنامه. واقعا موضوع خوب و موضوع مهم را اشاره کردین. ان شاء الله که دوستای ما این بخش بینیده بوده باشن. سلامت، تشکر. بخیر باش. بخیر باش. میریم سراغ وقفه و در ادامه ما را همراهی بکنید.